آقا جان استراتژی نمیخوای مگه؟ ساده ترین و پولسازترین استراتژی بازارهای مالی کل پرایس اکشن رو قراره توی این ویدیو بهت بگم، تا آخرش گوش کن. ببینین یک منطقه رزिस्टنس یا ساپورت اینجا داریم. میبینین قیمت بهش واکنش نشون داده 3 بار. الان برای بار چهارم رسیده بهش. یک ریجکت شدیدی داشته. میبینین بالاترین سقف ما اینجاست. کدوم کف ساختتش؟ اینجا. علامتش میزنیم. آیا به سمت پایین بریک شده؟ بله. در تایم نیم ساعت یک خط روند اینجا داریم. متوجه این؟ میبینی یک خط روند اینجا داریم. چیکار میکنیم؟ منتظر بریک خط روند میمونیم. این محدودمون بریک شد. منتظر بریک خط روند میمونیم. کندل شکست ما همونطور که میبینین شرایط ATR رو 50% و اینا رو همشو داره. شادوهای ما قبل خودش رو بریک کرده. منتظر بریک خط روند میمونیم. بعد خط روند ما اینجا یک محدوده استاتیکی دیگه داریم. آیا این محدوده استاتیکی هم قراره بریک بشه یا نه؟ میگیم اگر خط روند ما بریک شد مطمئن باش این کف هم برای ما بریک میشه. پس ما در صورتی که این دوتا محدوده بریک شدن سلر مارکتی، استاپ لاس پشت محدوده مینور، تارگت هم که الا ماشاءالله هر جا که خودتون عشقتون کشید. حالا ببین این ستاپ مثل جت کار میکنه یا نه. یه خورده دیگه ادامهش رو برات میذارم. بچه ببینید چقدر جالب. روی چارت دلار به ین ژاپن دقیقا همون اتفاق این برم افتاده. یه خط روند 5 دقیقه ما اینجا داریم همونطور که میبینید. بریک شده به سمت پایین. محدوده استاتیک کفمون هم در حال بریک شدنه. یعنی اگر این محدوده ما هم بریک بشه وارد پوزیشن سل میشیم تا خط روند پایینیمون. یه آر به آر 3.5 بهمون میده. دیگه چی میخوای از بازار؟ بازار چیکار کنه تو تحلیل تکنیکال یاد بگیری؟ من نمیفهمم واقعا بعضیا دیگه دنبال چیان. اینورم که پوند به ین ژاپن همچنان من یه پوزیشن با نیم لات گرفتم ولی منتظرم خط روندم هم بریک بشه و پوزیشن دومم رو بگیرم. همینطور اینجا ادامهشو براتون میگیرم. دوستان عزیزم بالاخره بریک شد منطقمون. 8 ثانیه دیگه کندل بسته میشه. ساعت 7:45 صبح شد. حدود 2 ساعته که منتظر این اتفاقیم. خب کلوز کندل رو داشتیم. کندل بعدیش اگر کندل خوبی باشه وارد پوزیشن میشم. خب بچه‌ها من پوزیشن رو گرفتم. یه دونه نیم لات روی JPY زدم و 2 تا نیم لات دیگه روی دلار به ین ژاپن زدم. همونطور که میبینین محدودمون بریک شد و منتظریم که به سمت تیپیمون حرکت کنه. بچه‌ها پوزیشن رو داریم دیگه. همونطور که میبینین فعلا خدا رو 100,000 مرتبه شکر 100 تا توی سودیم. عزیزای دل 135 تا خدا بده برکت. وقتی حرف از اتاق شکار میشه منظورم یه همچین چیزیه. خودتون میبینین دیگه داستان از چه قراره. فعلا پوزیشنامون در حال نزول هستن. حالا ببینیم تیپیمون رو بهمون میده یا نه. دوستان عزیزم لحظه شیرین تاچ تارگتمون با $170 تارگتمون تاچ شد. من پوزیشنامون میبندم همشو و راضیم به رضای خدا. تمام. اینم از پوزیشنی که امروز گرفتیم. ساعت هم شد 9:30 صبح. 9:30 صبح روز سه‌شنبه. خیلی چاکرم. امیدوارم که همیشه معاملاتون پرسود، پر از خیر و برکت. خدا پشت و پناهتون. فعلا خدا نگهدار.